درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد طرح صیانت خیلی ها سوال کردن که چرا میگین طرح صیانت یک طرح جهانی است و در تمام جهان اجرا خواهد شد. در این مورد میخواستم به سوال چند مخاطب پاسخ بدم، ولی قبلش لازمه یک پیش زمینه رو توضیح بدم تا درک این مسائل راحت تر صورت بگیره. ما باید قبول کنیم که در یک ماتریکسی بزرگ شدیم، آموزش دیدیم که مبتنی بر اطلاعات غلط بوده. یعنی اطلاعاتی رو که به ما دادن بر اساس نیازهایی بوده که باید ما یاد میگرفتیم. یعنی نظام سلطه جهانی بر اساس اون اهدافی که داشته خوراک اطلاعاتی داده، حالا از در دانشگاه ها، مدارس و اندیشکده ها این خوراک بر اساس یک قانون مستدلی دست به دست شده، گشته و به من و شما ارائه شده. حتی در زمینه تاریخی هم خیلی از مسائل رو نمیشه بهش اتکا کرد و باید در موردش تحقیق کردش. برای همین بعد از جنگ جهانی دوم این مسئله خیلی محدودتر شد و اطلاعات قطره چکانی به بیرون درس کردش و با ایجاد سازمان‌ها و ارگان‌های مختلف باعث شدن که همه اطلاعات کنترل شده به بیرون درس کنه. در مسائل پزشکی همینطور، در مسائل اقتصادی و سیاسی و تجربی همینطور و خیلی چیزهایی که امروز ما به عنوان فکت پذیرفتیم شاید اطلاعات دروغین باشه، شاید واقعیت چیز دیگه ای باشه که ما در حال حاضر در خیلی از مسائل باید اتکا کنیم به تجربیات افراد. تنها مسائلی رو که شماها حتما بهش باور دارین چون تجربه شخصیتون هست، از غذا خوردن، از ورزش کردن، از به هر صورت به هر اتفاقاتی که تجربه شخصیتون هستش، چون خودتون تجربه کردین بیشتر قابل اتکا هستش تا چیزی که شاید تجربه نکردین و به واسطه اعتماد به سیستم به شما القا شده. مثل قضیه کرونا و ماسک دیدیم که چه بلایی سر جمعیت جهان آوردن و چگونه با اطلاعات دروغی مردم رو آزار و اذیت دادن. خیلی از این مسائل در طول تاریخ رخ داده، از که بعضی مواقع به واسطه علم و تجدد این مسائل به مردم جهان اعمال شده و بعضی مواقع به خاطر اینکه مذهب و خدا گفته بود این مسائل اعمال شده. یعنی علم و مذهب دقیقاً زمانی میشه بهشون اعتماد کرد که حد وسط داشته باشن، ولی یه زمانی دیدیم که مثلا در قرون وسطا مذهبیون چه بلایی سر بشریت آوردن. الان هم تکنوکرات ها و حال نخبگان جهانی تلاش میکنن بر اساس ایدئولوژی و باورهایی که دارن اهداف خودشون رو جلو ببرن. برای همین اطلاعاتی که به بیرون درز میکنه اطلاعاتی باید شسته و رفته و مرتب باشه. ولی خب الان مردم جهان به واسطه فضای مجازی که ایجاد شده میتوانن اطلاعات رو به اشتراک بذارن. سر همین قضیه کرونا این مسئله تست شد و اطلاعات شخصی مردم باعث شدش که خیلی ها آگاه بشن. یعنی بعد از یکی دو سال به هر صورت این با حتی این سانسورهایی که در فضای مجازی رخ میداد و این فکت چکرها که نمیگذاشتن اطلاعات رو بیرون درز کنه، ولی مردم بالاخره دست به دست این اطلاعات رو گسترش میدن. برای همین ما باید بدونیم خیلی از اطلاعاتی که داریم من و شما فرق نمیکنه و خیلی های چیزهایی که به عنوان فکت پذیرفتیم محتملاً دروغ هستش و مبنای واقعیت نداره. برای همین حالا برگردیم به موضوع اصلی. چرا طرح صیانت یک طرح جهانی است؟ برای این موضوع که دیگر فضای مجازی باید کنترل شده و تصفیه شده اخبار رو به بیرون درز کنه. یک زمانی برای اینکه مردم رو به حال وارد این فضای مجازی کنن اومدن یک سری سرویس های فری دادن و چون نیازمند رسیدن به نظم نوین اینه که شما به هر صورت مردم رو هول بدین به فضای مجازی. وقتی وارد فضای مجازی میشن اون تجربیات شخصی کم و کمتر میشه. یعنی فضای مجازی دو بعد داره. بعد اولش اینه که مردم بیشتر با هم در تماس هستن و میتونن تجربیات شخصی رو به همدیگه انتقال بدن و بعد دومش اینه که آن چیزی که در فضای مجازی میاد دوباره به عنوان فکت پذیرفته میشه و میبینیم که خیلی از مثلا ایرانی ها چیزایی که در تلگرام، واتساپ یا اینستاگرام میبینن رو باور میکنن بدون اینکه در موردش تحقیق داشته باشن. ولی خب خیلی صداهایی هستش که برشان محققین مستقلی، آدم‌هایی که مثلا تجربه کردن، کسی که مثلا رفته واکسن زده، کسی که رفته چنین دارویی رو مصرف کرده و عوارضش رو دیده میاد در فضای مجازی صحبت میکنه و این خوشایند نظم نوین نیست. برای همین طرح صیانت یا طرح فیلترینگ اینترنت باید در سرتاسر جهان ایجاد بشه. در سازمان ملل هم این قضیه در موردش صحبت شد و خیلی از کشورها شروع کردن
به اجرا کردن این طرح. در داخل ایران هم که به هر صورت چون نوچه مجمع جهانی اقتصاد هستیم، یعنی جمهوری اسلامی نوچه مجمع جهانی اقتصاد است، این طرح صیانت رو عملاً اجرا کردش و داره به هر صورت اون معایبش رو میسنجه که ببینه چه جراحایی در روی داره. ولی خب طرح صیانت طرح ابتدایی هستش که در مرحله اول عوام مردم رو از دسترسی اطلاعات خارج میکنه. برای کسی که به هر صورت پای کامپیوتر هست و به هر صورت توانایی پیدا کردن به هر صورت راه و چاه اینترنت فیلتر به هر VPN رو فیلتر شکن رو داره، مشکل نیست. هر زمان شما حتی در چین هم که باشین، کسانی که اهلش باشن، اهل فن باشن، که به حال درصد کمی از جامعه هستن، به راحتی راه خودشون رو پیدا میکنن. ولی طرح بعدی که بعد از طرح صیانت اجرا میشه، یعنی شما میای اینترنت رو فیلتر میکنی و بر اساس اون اعتبار اجتماعی که از 2030 یعنی از سال 2030 به افراد داده میشه، شما دسترسی اینترنت آزادتره. یعنی مثلا به شما یک اینترنتی میدن، حالا به واسطه اون طرح رجیستری که انجام میشه، یعنی شما دیگه همه آی پی هایی که دارین کاملا باید رجیستر بشه. این طرح رجیستر هم که خیلی فکر میکنن دولت برای دزدی استفاده میکنه، خیلی این هم یک فرمان جهانی هستش. تمام افراد گوشی ها و تلفن، تبلت و هر چیزی که استفاده میکنن باید رجیستر بشه که بدانن چه اطلاعاتی توسط چه کسی به بیرون درز میکنه. این طرح صیانت جهانی هم این ابتدا رو میاد فیلترینگ رو اعمال میکنه، حالا به خاطر وجود سناریوهایی که میسازن، حالا به خاطر هکرها میان اینترنت رو ملی میکنن، مثل جمهوری ولایت فقیه. و بعد از اون برای اینکه اون طرح خودشون، یعنی استعمار دیجیتالی جلو بره، اینترنت رو طبقاتی میکنن. یه زمانی هم زمان احمدی نژاد، اگه دوستان که قدیمی باشن یاد دارن، که میومدن اینترنت رو بر اساس شغل به افراد میدادن، که بعد از اومدن روحانی چون این بازی به هم خورد، چون نیازمند این بود که فضای اینترنت رو گسترش بدن و اکثر مردم ایران رو وارد دنیای مجازی کنن. یعنی این طرح سند 20 که گفتیم یک نقشه راهی هست. یکی از مسائل در داخل ایران این بود که در زمان حسن روحانی و دولت او دسترسی اکثریت مردم به اینترنت آسان شد. یعنی اومدن این خوراک رو به مردم دادن، همه رو معتاد فضای مجازی کردن، شغل ها اومد در فضای مجازی. حال یواش یواش باید بیان این رو دوباره در فضای مجازی هم کنترل کنن. یعنی بر اساس رفتارهایی که شما انجام میدید، عملا اینترنت شما باز و بازتر میشه، میتونید استفاده کنید، ولی باید در چارچوب باشین. همین الان هم خیلی ها تجربه کردن که بعضی مواقع یه سری از پست هایی در اینستاگرام یا توییتر حذف میشه چون میگن آقا این دروغینه. یعنی این سانسور عملا داره اجرا میشه، ولی در سطح گسترده تر در سطح جهان میخوان این رو پیاده سازی کنن. و این طرح صیانت هم که در داخل ایران پیاده شده، یک طرح آزمایشی هستش برای رسیدن به اینترنت طبقاتی. به هر صورت ما وارد یک عصری میشیم که یک عصری هستش که برای خیلی ها میتونه خوشایند باشه، ولی برای افرادی مثل که من و افرادی که مثل من فکر میکنن ناخوشایندش، چون خرد رو داره از بین میبره، تفکر انسان رو از بین میبره، با هوش مصنوعی انسان ها رو مسموم میکنه. خیلی از افراد امروز خیلی هپی و خوشحال هستن که وای هوش مصنوعی این کارو میکنه، وای هوش مصنوعی این کارو میکنه، دیگه دلیل نداره این کارو کنیم. و انسان یواش یواش تحلیل میره، مثل الان که خیلی از افراد بدون ویز یا گوگل مپ و حالا اپلیکیشن های مسیریابی مسیر یاد نمیگیرن. خیلی ها دیگه شمار تلفن ها رو حفظ نیستن و یواش یواش فکر بشر رو دارن ازش میگیرن. یعنی بشر تنها تمایزش با حیوانات اینه که تو قدرت تعقل و تفکر داره، ولی در نظم نوین و این سند 20 که برای یک الگوریتم برای رسیدن به این نظم نوین هستش، دارن ذهن انسان رو تضعیف میکنن و تلاش میکنن که بر اساس اطلاعاتی که میدن بشر رو به اون سمت هدایت کنن. دقیقاً شما دیدین که چه بلایی سر کرونا سر مردم آوردن و خیلی از افرادی که میدانستن این دروغه، حتی ماسک نمیزدن، افراد دیگه تو خیابون بهشون فحاشی میکردن و همه از ترس کرونا حمله ور شدن به واکسن و واکسن زدن و رفتن تو ارمنستان و ترکیه که واکسن های مختلفی بزنن که مثلا نمیرن. ولی خب متاسفانه میگم وقتی عوام مردم ندونن، شما هم که بدونید مجبورید استفاده کنید، چون مورد ضرب و شتم قرار میگیرین، توهین بهتون میشه. و این رو خیلی هاتون که به هر صورت میدونستین واقعیت ماسک و واکسن چیه در جامعه تجربه کردین. خیلی ها شما رو مسخره میکردن، شما میگفتن عصر حجری هستین، ولی متاسفانه اکثریت مردم خواب بودن و مانند گوسفند بهشون افسار زدن، در خانهشون کردن، واکسن زدن و ماسک روی صورتشون گذاشتن. و این یک مسئله هستش که
امروزها متوجه شدن که اگر مردم با هم در ارتباط باشه و اینترنت آزاد باشه خیلی از اتفاقات دیر رقم میخوره. برای همین یک طرح صیانت در حال اجرا هستش که نمونهشو در داخل ایران میبینیم، در روسیه و چین و حتی در کشور فرانسه هم طرحش تصویب شده. گفتم که سازمان ملل هم این قضیه رو اعلام کرد و گفتن اطلاعات آزاد میتونه دشمن بشر باشه. برای همین می‌خواستم به این موضوع اشاره کنم که سوال پرسیدون درباره طرح صیانت، ببخشید بازم طولانی شد، که چرا طرح صیانت باید یه طرح جهانیه و فرق نمی‌کنه که شما در کجای جهان باشید. طرح صیانت یک طرح ابتدایی هست برای رسیدن به اینترنت طبقاتی در سرتاسر جهان.